امروز میخوام در مورد یک فرمول استثنایی و جادویی باهاتون صحبت کنم که توی سوژوک برای درمان خیلی از بیماری‌ها ازش استفاده میشه. این ویدیو رو از دست ندین چون که مطلب خیلی جالبی میخوام در این رابطه بهتون بگم. به نام خدا سلام، من سانا زمینی هستم، متخصص سوژوک. با یک ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم در رابطه با سوژوک تراپی. علاوه بر اون روال‌هایی که من توی ویدیوهای دیگه در موردش باهاتون صحبت میکنم، یه سری از فرمول‌ها هستش که توی سوژوک مطرح میشه که اینها میتونه خیلی از بیماری‌ها رو برطرف بکنه و خیلی از ناهماهنگی‌ها رو توی بدن ما از بین ببره. این فرمول‌ها یه جور فرمول‌های جادویی هستن. من در مورد خیلی از بیماری‌ها نتیجه‌اش رو دیدم و مطمئنم شما اگه استفاده بکنین حتماً در این موارد نتیجهش رو مشاهده خواهید کرد. یکی از این فرمول های خیلی خیلی اثر بخش فرمول جیکا هستش. فرمولی که به اسم جیکا معروفه، میخواد که نخاع و همچنین کیسه صفرای ما رو قوی بکنه که در اثر قوی کردن نخاع و کیسه صفرا میتونیم ما خیلی از مشکلات رو توی بدن برطرف بکنیم. یعنی این که هم نخاع و کیسه صفرا رو خودش رو قوی میکنه، همین که انرژی باد رو در کیسه صفرا افزایش میده و همچنین انرژی داغی رو در نخاع افزایش میده که این باعث میشه روی بدن، روی قسمت‌های مختلف بدن اثر خیلی خوبی بذاره. امروز میخوام در مورد این صحبت بکنم باهاتون که چه اثراتی شما میتونین با این علامتی که الان دارین میبینین روی این عکس میتونین توی بدنتون داشته باشین و چجوری میتونین خیلی از مشکلاتتون رو حل کنین. ببینین همینجوری که قسمت‌های مختلف اعضای بدن ما روی کف دست و پشت دست ما انطباق داره، مریدیان‌های ما هم روی این دوتا انگشت، انگشت اشاره و انگشت میانی انطباق دارن و شما میتونین از طریق این دوتا انگشت مریدیان‌ها رو و انرژی‌های درونشون رو کنترل بکنین. حالا این کار به چه ترتیبی انجام میشه؟ من اینو توی ویدیوهای بعدی بهتون خواهم گفت. ولی فعلا یکی از کاربردهاش رو میخوام بهتون بگم. اینو بدونین که توی قسمت پشت دست، یعنی این قسمت دست، ما انرژی های ینگ رو داریم، توی این قسمت دست انرژی های یین رو داریم و اینها به ترتیب جاهای مختلفش مریدین ها از زیر ناخن شروع میشه و تا بند دوم انگشت ادامه پیدا میکنه. مریدین نخاع توی دست به این ترتیب هستش که توی انگشت اشاره از این قسمت به سمت پایین، الان بهتون بهتر بتونم نشون بدم. ببینید این قسمت وسط انگشت اشاره به سمت پایین میشه مریدین نخاع. ببینید به این ترتیب از سمت وسط انگشت اشاره به سمت پایین. مریدین کیسه صفرا میشه از سمت زیر انگشت میانی اینجوری به سمت پایین تا بند دوم انگشت. این انطباق مریدین نخاع و کیسه صفرا در دست هستن، در انگشت ها هستن. حالا ما میایم همینطور که قبلا بهتون گفتم رنگ انرژی داغی که مربوط به نخاع میشه چه رنگیه؟ درسته، نارنجیه. رنگ انرژی کیسه صفرا که مربوط به انرژی باد میشه چیه؟ رنگ سبزه. ما کافیه بیایم این قسمت وسط انگشت اشاره که مریدین نخاع هستش رو نارنجی بکنیم و این قسمت توی انگشت میانی قسمت مریدین رو به این ترتیب رنگش رو سبز بکنیم و این کار باعث میشه که هم انرژی باد در بدن شما افزایش پیدا بکنه، هم انرژی داغی توی بدن در قسمت ینگ شما افزایش پیدا بکنه. حالا این کار به چه دردی میخوره؟ الان من نحوه کشیدنش رو به شما گفتم، توی این شکلی هم که الان داریم میبینید کاملا مشخصه که به چه ترتیبی این کار انجام میشه و چجوری میتونین روی دستتون این رو بکشید. حالا میخوام بهتون بگم که با انجام این کار میتونیم چه بیماری هایی رو برطرف بکنیم. این یکی از عالی ترین نسخه هایی هستش که توی سوژوک مطرح میشه و بیماری های خیلی زیادی میشه باهاش برطرف کرد. اگه میخواین بدونین الان ویدیوی منو لایک کنین اگر که دوست داشتین این ویدیو رو و ادامهش رو دوست دارین ببینین و همچنین اگر هم تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردین سابسکرایب بکنین، چون که من میخوام فرمول‌های جادویی دیگه ای رو در ادامه بهتون بگم و لازمه که شما برای خودتون و خانواده‌تون و برای برطرف کردن مشکلات جسمی و روحیتون
این ویدیوها رو حتما ببینید. حالا میخوام بهتون بگم که چه بیماری‌هایی رو ما میتونیم به این ترتیب. یکی از چیزهایی که خیلی خوب میشه با این جیکا برطرفش کرد، بیحالی و بی‌حسی خیلی زیاد افراده و همچنین افسردگی. ببینید خیلی وقتا پیش پزشک که میرین میگین که من خیلی دوست دارم بخوابم یا اینکه خیلی بی‌حال بدنم، خیلی بی‌حسم، یه حدسی میزنن مبنی بر اینکه شما ممکنه که افسردگی داشته باشین، چون افسردگی باعث میشه که افراد دلشون بخواد خیلی بخوابن، چون که وقتی بیدار میشن از زندگی لذتی نمیبرن، برای همین ترجیح میدن بیشتر بخوابن. اگر دلیل خوابیدنشون این باشه دچار افسردگی شدن. شما با کشیدن این علامت روی دستتون میتونین این ماجرا رو بهترش بکنید. یکی از کارهایی که خیلی جالبه و در این زمینه میتونه بهتون کمک بکنه گرفتگی های عروقه. اگر شما توی قسمت های مختلف بدنتون جاهای مختلفتون گرفتگی عروق داشته باشین، با سبز کردن انطباق کیسه صفراتون و همچنین با این روشی که الان بهتون گفتم، با همین نسخه جیکا میتونین اون گرفتگی های عروقتون رو برطرف بکنین و جلوگیری بکنین از سکته های مختلفی که برای قلبتون یا برای مغزتون ممکنه پیش بیاد. کار دیگه ای که میتونه این فرمول انجام بده اینه که حس بینایی و شنوایی شما رو بهبود ببخشه. اگر که دچار مشکل در حس بینایی یا شنوایی هستین حتما از این فرمول استفاده بکنید، خیلی براتون مفیده. یبوست‌های خیلی زیاد، یبوست‌های مزمن در حقیقت میتونه با این فرمول جیکا بهبود پیدا بکنه. همچنین اگر دچار اسهال‌های خیلی طولانی مدت هستید این فرمول میتونه تنظیمش بکنه. کلا حرکات مربوط به روده رو میتونه تنظیم بکنه. خصوصا در مورد یبوست خیلی خوب جواب میده. اگر دچار یبوست شدید هستین حتما این کار رو انجام بدید. اگر دچار فشار خون پایین هستین یا اگر دچار کمخونی هستین از این فرمول استفاده بکنید. این دلیل بر این نیستش که اگر دچار فشار خون بالا هستین از این فرمول نمیشه استفاده کرد، به دلیل اینکه فشار خون رو تنظیم میکنه در صورتی که شما فشار خونتون پایین باشه. دردهای مفصلی خیلی راحت با این فرمول جیکا بهبود پیدا میکنه. کسانی که دچار مشکل پروستات هستن، خصوصا کسانی که ورم پروستات دارن، خیلی این فرمول براشون مناسب هست و میتونن از این فرمول استفاده بکنن. افرادی که دچار لکنت زبان هستن، خصوصا افرادی که تو سن بالا دچار لکنت زبان میشن. ببینید در رابطه با کلا لکنت زبان و صحبت کردن یه سری مسائل وجود داره که من حتما در این زمینه براتون ویدیویی تهیه میکنم و میتونید بعداً ببینید که ببینید کلا صحبت کردن و مشکل در صحبت کردن به انرژی قلب برمیگرده. اگر شما فرزندی دارین یا بچه کوچیکی رو میبینین که دیر به حرف میفته یا اینکه توی صحبت کردنش مشکل وجود داره، باید اول از همه روی انرژی قلبش کار بکنید. برای افراد بزرگسال هم به همین ترتیب شما روی انرژی قلبشون باید کار بکنید، چون انرژی قلب که کم باشه دچار مشکل در صحبت کردن میشه اون شخص. ولی علاوه بر این که روی انرژی قلب کار میکنین، این جیکا رو هم انجام بدین باعث میشه که خیلی سریعتر روند بهبود و درمانش طی بشه و خیلی زودتر به نتیجه برسه. خیلی جالبه که این روش جیکا رو برای کبد چرب هم امتحان کردن، خیلی خوب جواب داده و شما میتونید برای افرادی که کبد چرب دارن جدا از اون فرمول هایی که قبلا توی ویدیوهای قبلی بهتون گفتم از این روش هم استفاده بکنید و فرمول جیکا رو روی انگشتتون بذارید. کلا هر جور ناهماهنگی که در بدن وجود داشته باشه تا حد خیلی زیادی با فرمول جیکا برطرف میشه و من بهتون توصیه میکنم که هر چند وقت یه دفعه مثلا اگر احساس کردین که این مقداری بدنتون هماهنگیش به هم خورده، مثلا هر 2 ماه یه دفعه، 3 ماه یه دفعه، حالا بستگی به حال و احوال وضعیت بدنتون داره، میتونین از این فرمول جیکا استفاده بکنین. یکی از کارهای خیلی خوبی که توی بدن انجام میده برای افرادی که دچار آب آوردگی ریه هستن و کلا مشکل عملکرد ریه دارن، این جیکا میتونه خیلی بهشون کمک بکنه. یعنی کسانی که مثلا در اثر بیماری های مختلف مثلا مثل کرونا یا مثل بیماری هایی که نتیجهش میشه مشکلات مربوط به ریه و گاهی اوقات مثلا آب آوردگی ریه پیش میاد براشون، علاوه بر این که انطباق ریه رو ماساژ میدین یا کارهای دیگه میکنین که من توی ویدیوهای بعدی حتما در مورد مشکلات ریه براتون ویدیو ضبط میکنم و براتون
توضیح میدن که دقیقا باید چه کاری روش انجام بدین، از این جیکا هم استفاده بکنین. میتونه مشکل آب آوردگی ریه و کلا مشکلات مربوط به ریه رو براتون بهبود ببخشه. کسانی که دچار کیست تخمدان هستن اگر از این فرمول جیکا استفاده بکنن، علاوه بر این که حتما لازمه که روی انطباق تخمدانشون هم کار بکنن، میتونن مشکل کیست تخمدانشون رو برطرف بکنن. خیلی جالبه که استاد پاک جایبو که پدید آورنده علم سوزوک هستش در مورد این جیکا گفته که حتی میتونه سرطان رو هم برطرف بکنه. یعنی برای افرادی که سرطان دارن، افرادی که سرطانشون البته خوشبین هسته، شما میتونید این روش رو تست کنید. علاوه بر درمان هایی که براشون انجام بدید، یعنی اینجوری نباشه که درمان های دیگر رو کنار بذاریم، چون سرطان یک بیماری هستش که اگر طبق دستور پزشک ماجراش رو پیش نبریم و درمان و داروها رو طبق دستور پزشک مصرف نکنیم، میتونه خطرناک باشه براتون. ولی علاوه بر کارهایی که از لحاظ پزشکی انجام میدین، داروهایی که استفاده میکنین، احتمالا شیمی درمانی میکنین یا کارهایی که کلا در رابطه با سرطان بهتون پیشنهاد میشه انجام میدین، از این جیکا هم استفاده بکنین و روی دستتون بکشین. میتونه خیلی کمک بکنه به از بین بردن سلول های سرطانی در بدنتون. افرادی که خیلی دچار اعتیاد به مواد مخدر هستن و که تونستن که اعتیادشون رو ترک بکنن برای اینکه دوباره برنگردن به شرایط اولیه، خیلی این فرمول جیکا میتونه بهشون کمک بکنه، چون میلشون رو به استفاده از مواد مخدر کم میکنه و بهشون اجازه میده که بتونن پاک بمونن. فرمول جیکا در خیلی از موارد برای دیابت هم نتیجه داده، پس بنابراین میتونید در رابطه با دیابت هم ازش استفاده بکنید. فقط نکته‌ای که خیلی مهمه و من یک بار گفتم، بار دیگه تاکید میکنم که حتما این کار رو انجام بدید در رابطه با دیابت، درباره سرطان، در مورد بیماری هایی که داروهای روتین دارن استفاده میکنن، حتما حواستون باشه که اون داروها رو به هیچ عنوان قطع نکنین. کار خودتون رو، درمان خودتون رو انجام بدین و کارهای مربوط به سوجوک هم انجام بدین تا اینکه بتونین نتیجه خیلی بهتری از درمانتون بگیرید و مطمئن باشین که حتما نتیجه خیلی خوبی در این رابطه خواهید گرفت. خیلی ممنون از اینکه ویدیوی من رو تماشا کردین. فراموش نکنین که برای دوستان و آشنایانتون هم اگر دیدین ویدیو مناسب هستش براشون بفرستین و ویدیوی بعدی منو از دست ندید. اگر که ویدیوی در رابطه با کبد چرب رو ندیدین، بهتون توصیه میکنم حتما ویدیوی کبد چرب که لینکش رو این بالا براتون میذارم و ببینین، چون میتونه خیلی بهتون کمک بکنه برای برطرف کردن کبد چرب. خیلی ممنون از حمایت شما. تا ویدیوی دیگه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.